در اتاق کاری آقا جون رو زدم و رفتیم داخل. روی مبل نشسته بود و گفت خوش اومدیم بابا. وحید مقابلش نمیتونست خون سرد باشه. انگاری هنوزم اون خانزاده و ارباب بود. آقا جون بلند شد و گفت دخترم چطوره؟ بهتر شدی بابا؟ اون مغرور بود و احساساتش رو بروز نمیداد. ولی من که میتونستم احساساتم رو بروز بدم. رفتم جلو و بغلش کردم. تردید داشت و دستاشو پشتم گذاشت و گفت بوی مامان همیراتو میدی؟ اون جوونیاش یه تیکه آتیش بود. یه شهر رو به آتیش میکشید بابا. نگاش کردم و گفتم هنوزم آتیشه. شما خبر نداری آقا جون؟ گفت اون که بله. اگه نبود من نباید با این سن وقتی نگاش میکردم دلم میلرزید. وحید رو به روش نشست و گفت ایاز خان من کس و کاری ندارم. دست منو بگیرید. آقا جون روی مبلش لم داد و چقدر هنوزم جذابیت تو صورتش بود و گفت میخواستم بیام سراغت. دنیا و لیدا انگار دختر خودم هستن. این دوتا رو میبینی؟ هیچ فرقی با شادی ندارن. شاید از شادیم برام عزیزتر باشن. در به صدا در اومد و زنی هم سن و سال مامان همیرا با یه لیوان شربت اومد داخل. درود بیکران بر شما دوستان عزیزم. من سحر هستم. به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. دوستای مهربونم، با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون میتونید اولین نفری باشید که از داستان‌های جدید کانال خودتون با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. با دیدن ما شوکه شد و گفت مهمون دارین؟ آقا جون رو مبل جابجا شد و گفت نه اینا مهمون نیستن. دنیا رو یادت نمیاد؟ اون زن دقیق نگام کرد و گفت خوش اومدین. شبیه جوونیای همیرا هستی. با تعجب گفتم ببخشید نمیشناسمتون. آروم گفت من شهرم. لبخند رو لبام ماسید و گفتم شهره خانوم زن آقا جون. آقا جونم شوکه شد و گفتم میشناسمتون. مامان همیرا تعریف کرده. شهره همونی بود که هووی مامان همیرا بود. زن اول آقا جونم. شهره خانوم شربت رو روی میز گذاشت و گفت شام آماده است. داشت بیرون میرفت که گفتم ممنون زحمت کشیدین. شهره موهاش مشکی بود و مشخص بود رنگ گذاشته. برای شام رفتیم. یه میز بزرگ آماده کرده بودن. عطر کباب و جوجه و دودش همه جا پیچیده بود. آقا جون بالا نشست و شهره هم سر میز بود. مامان همیرا کنار دست آقا جون نشست و به ما نگاه میکرد. با عشق نگاهمون میکرد و گفت چقدر قشنگه که هممون پیش همیم. بچه هام، نوه هام. نیم نگاهی به شهره انداخت و گفت شهره هم هست. شهره به غذاها اشاره کرد و گفت بفرمایید خودم پختم. سالهاست آشپز اینجا خودمم. چقدر خوشمزه بودن. وحید کنارم بود و حس امنیت داشتم. زیر میز به پاش زدم و اصلا به روی خودم نیوردم. خندش گرفته بود و ریز ریز میخندید. دانیال با تعجب گفت وحید تو هم عقلتو از دست دادی. تو این هاگیر واگیر چطور میخندی؟ گفت چیزی نیست، یاد یه چیزی افتادم. خواستم دوباره به پاش بزنم که پام به کسی دیگه خورد و خودم هم ترسیدم. محبوب ابروشو بالا داد و با خنده گفت عجبا منم یاد یه چیزی افتادم. هر دو به هم نگاه کردیم و اون فهمید زیر میز چه خبره. اون شب آغوش باز مامان همیرا رو نداشتیم. تو اتاق آقا جون خوابید. من و لیدا بعد از مدت‌ها دوباره مثل بچگیامون کنار هم خوابیدیم. لیدا موهاشو باز کرد و گفت آقا جون نگفت چه تصمیمی براتون گرفت؟ گفتم نه چیزی نگفت، ولی خیلی دلم میخواد همه چی تموم بشه. لیدا خستم خیلی زیاد. اون شبو توی عمارت به صبح رسوندیم. اون روزا اون قدری که هیجان زندگی مامان همیرا رو داشتم، هیجان زندگی خودم رو نداشتم. میدونستم سحرخیزه. اون به سحرخیزی عادت داشت. این اواخرم به خاطر داروهاش بود که یکم دیرتر پا میشد. ولی الان حالش بهتر شده بود. محبوب خواب بود و لیدا رو بیدار کردم. با هم رفتیم سراغش. توی حیاط روی تخت نشسته بود و
به عمارت نگاه میکرد. کنارش نشستم و گفت چرا اینقدر زود بیدار شدین شما دوتا؟ لیدا دستی به موهای سفید مامان همیرا کشید و گفت برامون بگو، ما بیشتر از همه کنجکاو اون روزا هستیم. مامان همیرا به اتاق اشاره کرد و گفت اونجا اتاق من بود. یوسف تو اتاقای اون ته ساکن شد. من یه حس خاصی به ایاس پیدا کرده بودم. نمیشد اسمشو عشق گذاشت، اما کمتر از عشقم نبود. خسته ی راه بودم و دلم شور میزد که الان ایاس پیش شهره چه کار میکنه. دوباره به خودم رسیدم و برای شام رفتم بیرون. طبق معمول دمپاییای منو مرتب نکرده بودن. حتی ساکمو که از خستگی کنار در گذاشته بودم کسی جابجا نکرده بود. از همونجا توی ایوون داد زدم خدمتکارای این عمارت کجا هستن؟ اونقدر بلند گفتم که خانم بزرگم اومد تو ایوون. خدمه تو حیاط جمع شدن و با خشم گفتم مگه مردید؟ چرا به اتاق من رسیدگی نمیشه؟ به هم نگاه میکردن و جوابی نمیدادن. خانم بزرگ اومد طرفم و گفت چی شده عروس؟ گفتم هنوز ساکمو جابجا نکردن. لباسایی که رفتنی گذاشتم کنار اتاق هنوز هم اونجا هستن. رو بهشون گفتم من خانوم ایاس خانم. اگه نمیدونستید الان دیگه بدونید. از فردا نون خمیر به خوردمون بدین به فلک میکشونمتون. با خشم نگاهشون کردم، اما نگاهاشون بیشتر حالت مسخره داشت. از این حالتشون بدم اومد. رفتم توی اتاق. سفره پهن بود. ایاز نشسته بود و گفت بازم که گرد و خاک به پا کردی خانم ایاز خان. شهره با حرص نگاهم کرد. گفتم اصلا حواسشون به من نیست. رفتم و کنار ایاز نشستم. تعجب رو تو نگاه‌های بقیه می‌دیدم. رو به ایاز گفتم استراحت کردی؟ با سر گفت آره. خم شدم عمدن نونو بردارم و خودم رو بهش زدم. خانم بزرگ لبخندی که حاکی از خوشحالی بود روی لبش نقش بست. موهامو روی پاهای ایاز خان ریخته بودم و با چشمکی به خانم بزرگ گفتم خانم بزرگ تمام اتاق منو مورچه گرفته. خانم بزرگ با تعجب گفت وا چرا؟ مگه جارو نزدن؟ گفتم نه خانم بزرگ، جارو که نزدن هیچ. تازه باید نفت میریختن گوشه کنار اتاق تا این مورچه ها برن. اما اگه بریزن من چطور اونجا بخوابم از بو؟ تا صبح که خفه میشم. با گوشه یه چشم به ایاز خان نگاه کردم و گفتم میشه تو اتاق شما بخوابم؟ شهره با عجله گفت توی این عمارت اتاق خالی زیاد هست. ایاز سکوت کرد و خانم بزرگ گفت آره اتاق ایاز باشی بهتره. منم خیالم راحته. ایاز میدونست تو فکر من چیه و لبخند رو لباش نشست. سفره رو که جمع میکردن گفتم خانم بزرگ به یوسف گفتم فقط اونو ربابه اجازه دارم برن اتاق من. میخواستم یوسف بره که دستم رو نشه و نفهمن نقشه کشیدم که بتونم برم پیش ایاز خان. لباسم رو برداشتم و به طرف اتاق ایاز رفتم. خانم بزرگ به هم لبخند زد. وارد که شدم ایاز خان نبود. لباس خوابم و تنم کردم و تون تون موهامو شونه زدم و رفتم رو تختش دراز کشیدم. خودم رو به خواب زدم. در رو باز کرد و اومد داخل. تو تاریکی اول نگام کرد. لباساشو عوض کرد و کنارم دراز کشید. به سقف خیره بود. عمدن بهش زدم و گفتم اومدی؟ انگار داشتم تو خواب حرف می زدم. ایاز به طرفم چرخید و گفت خواب می دیدی همیرا؟ اسمم چقدر تو دهنش قشنگ بود. چشممو باز کردم و گفتم نه دیگه بیدار شدم. خوابو قراره از این به بعد ببینی. خوابای قشنگ. ایاز جلوتر اومد و گفت تو یه تیکه آتیشی دختر. همه جوره داری منو میسوزونی. جلو رفتم. کاملا بهش چسبیده بودم و گفتم شما هم برای من خیلی خاصی. صورتشو بوسیدم و دیگه نذاشت عقب بکشم. تمام تنم خواستنش بود. اون شب من رو تختی که ایاز اجازه نداده بود کسی جز خودش بخوابه شدم خانم ایاز خان. حس خاصی بود. برای من اولین تجربه بود.
اما برای ایاز سالها از ازدواج اولش میگذشت و حالا دوباره تکرار شده بود و اون دوباره تجربهش کرده بود. صدای پرنده ها و خروسا می اومد. صبح شده بود. مثل دختر بچه ها رفتم تو بغل ایاز و گفتم چرا صبح شد؟ این تخت خیلی خوبه. لباساشو جلوی آینه عوض می کرد. دستشو گرفتم، به طرفم چرخید و گفتم من دیگه خانوم ایاز خانم. فوتی کرد و گفت تخت رو بگو ببرن اتاقت اینقدر که دوستش داری. زیر لب گفتم تخت رو دوست ندارم وقتی ایاز نباشه. از امشب اینجا میخوابم. جلوی آینه دکمه‌هاشو بست و گفت نمیشه. گفتم چرا نمیشه؟ اتاق منو مورچه گرفته. گفت بالاخره که میرن. تا ابد قرار نیست که بمونن. گفتم تا اون موقع میشه بمونم. گفت آره و به طرف در رفت. اما قبل از رفتن زیر لب گفت به خانم بزرگ مژده بده. اون ملحفه رو هم نشونش بدی کافیه. ایاز که رفت لباس خوابم رو عوض کردم. داشتم موهامو میبستم که خانم بزرگ اومد داخل و گفت چی شد همیرا؟ خجالت زده به رو تختی اشاره کردم. خانم بزرگ بشکنی زد و گفت مبارک باشه، خانوم شدی. بشین تا بگم برات کاچی بپزن. باید خبرشو به مادرت بفرستم. براشون 2 گوسفند میفرستم. دور خودش میچرخید و میرقصید. از همه خوشحالتر خانم بزرگ بود، چون منتظر نوه بود. از اون روز به بعد همه چیزو کم کم تو دستم گرفتم. بهار رسید و من با 1000 بهونه خودمو تو اتاق ایاز نگه داشتم. اونم به من عادت کرده بود و نمیتونست ازم دل بکنه. اگه شبی نمیرفتم دلتنگم میشد. کم کم لباسامم بردم و دیگه توی اون اتاق ساکن شدم. اتاق ایاز خان تبدیل شد به اتاق مشترک برای ما. کاری که شهره توی اون چندین سال نتونسته بود بکنه. کی باورش میشد که یه دختر روستایی بتونه اتاق ایاز خانو برا خودش بکنه. خانم بزرگ رو بروم نشسته بود و گفت به پدر و مادرت خبر فرستادم برا دیدنت بیان اینجا. سوق زده سر پا ایستادم و گفتم واقعا خانم بزرگ؟ گفت مگه عید نیست؟ بیان از دخترشون عیدی بگیرن دیگه. شب قبل از عید بود. خانم بزرگ و ارباب به همه کلی پول عیدی داده بودن. به من و شهره هم دادن. خانم بزرگ یه گوشه اتاق نشسته بود و تخمه میشکون. اربابم رفته بود اتاق خودش. که خانم بزرگ به هم گفت همیرا عجله کن، من ماه دیگه خبر بارداری میخوام ازت. بهش نگاه کردم و گفتم خدا کنه خانم بزرگ. امیدوارم خدا قسمتمون کنه. میدونم اگه بچه بیارم دیگه هیچ غمی تو دنیا ندارم. با تعجب گفت مگه الان غم داری؟ به طرفش رفتم و پایین پاهاش نشستم و گفتم نه غمی ندارم، ولی شهره رو که میبینم ناراحتش میشم. کاش خدا به اونم یه دری باز کنه. گفت الهی آمین. مگه من خواستم اون نازا باشه؟ اینم از شانس بد خودشه. خانم بزرگ آهی کشید و با صدای در اتاق گفت بیا داخل. یوسف بود. سلامی داد و رو به من گفت خانم ایاز خان 1 دقیقه میای، کارت دارم. از خانم بزرگ اجازه گرفتم و دنبالش راه افتادم. گوشه ای رفت و گفتم چی شده یوسف؟ منومنی کرد و گفت رفتم عیدی بردم برا آقات. دعوتشون کردم بیان اینجا. خانم بزرگ دستور داده بود. گفتم خب چی شد؟ به هم زل زد و گفت مهمون داشتن. نامزدی خواهرت بود. آقات میخواد بیاد شما رو برا عقدش دعوت کنه. با خنده گفتم خدا رو شکر. چرا زودتر به من خبر ندادن؟ باید از خانم بزرگ اجازه بگیرم براش رخت و لباس درست و حسابی بفرستم. گوش کن یوسف، برو اونجا به آقام بگو شوکتم با خودش بیاره. باورم نمیشه. بگو ببینم حسن و حسین چطور بودن؟ یوسف آهی کشید و گفت خانوم بذار حرفمو کامل بزنم. بهش نگاه کردم و گفتم چی شده یوسف؟ گفت خانوم دلت نمیخواد بدونی داماد کیه؟ اهل کجاست؟ گفتم نه چه فرقی داره؟ همین که شوکتو پسندیده و آقامم قبولش داده که بهش بله داده حتما آدم خوبیه.
گفت خوبیش که خیلی خوبه. آقاست. با تردید ادامه داد غریبه نیست، آشناست. آقاتون که میگفت اول ایاز خان بعد این داماد معجزه است. گفتم کی هست که اینقدر خاطرخواه داره؟ یوسف تو چشمام نگاه کرد و گفت علی. با تعجب نگاش کردم و گفتم ما که دور و برمون علی نداشتیم. غریبه است. از ده بالاست. گفت چرا میشناسی؟ علی دیگه. اون علی رو میگفت. مگه میشد؟ علی چطور تونسته بود بره خواستگاری شوکت؟ گفتم یه بار دیگه بگو. علی پسر عمو چی؟ یوسف که حالمو دید گفت کاش زبونم لال میشد نمیگفتم، ولی اول و آخر میفهمیدی خانم. دستامو رو دیوار گذاشتم. چشمام سیاهی میرفت و گفتم شوخی نکن یوسف. مگه میشه؟ علی نمیتونه بره خواستگاری شوکت. یوسف با ناراحتی گفت بله هم دادن، صیغه هم خوندن خانم. حالت تهوع گرفتم و از شدت شوکی که بهم وارد شده بود داشتم بالا می آوردم. یوسف نگران بود و منو به سمت مسترا هدایت کرد. از پشت در گفت خانم خوبی؟ اوق می زدم و گفتم نه خوب نیستم. به پهنای صورتم اشک می ریختم و دلم می سوخت. کی باور می کرد علی و شوکت میخوان ازدواج کنن؟ من اونطور هر روز با دیدن علی 1000 بار می مردم. یوسف حوله به دستم داد. صورتم رو خوش کردم و گفتم باید قوی باشم. من و علی دفترمون دیگه بسته شده. یوسف ناراحتی گفت آره خانم، قربونت بشم. عاقل باش. شما و علی دیگه هیچ وقت نمیتونین حتی به هم فکرم کنین. دوباره بغض کردم و گریه کردم. تا آقام بیاد حوصله نداشتم و تو اتاق بودم. روی تخت دمر دراز کشیده بودم و به برفای روی شاخه ها که کنار پنجره بودن نگاه میکردم. ایاز اومد داخل. کنارم نشست و همونطور که دستی به کمرم میکشید گفت چی شده؟ امروز خانم ایاز خان ساکته. به طرف چرخیدم و گفتم فکر کردم نمیای امارت. گفت آب یخ زده همیرا، باید یه فکری کنم. نصف مردم آب نداشتن. تو چرا اینقدر تو فکری؟ آهی کشیدم و گفتم نمیدونم. بهاره اما دلم گرفته. شکمم و قلقلک داد و گفت بهار که مثل عطر تنت قشنگه. چرا باید دلت بگیره؟ یوسف در زد و از بیرون در گفت خانم مهمونات اومدن. دلتنگ پدر و مادرم بودم. با عجله پایین تخت رفتم. تو آینه نگاهی به خودم انداختم و گفتم دلم براشون تنگ شده. ایاز دستمو گرفت و گفت منم دلم برات تنگ شده. با شیطنت دستمو میفشرد که گفتم دلتنگی شما قابل جبرانه. جلو رفتم. گونه‌ش رو بوسیدم و گفتم بوی بهشت میدی ایاز. با خنده گفت همیرا برو و کمتر زبون بریز. بدو به طرف بیرون رفتم. میدونستم هیچ چیزی نمیتونه مانع دیدن من و اونا بشه. اونا خانواده من بودن. رو پله ها میرفتم. اونقدر با عجله میرفتم که خانم بزرگ داد زد نیفتی دختر. پایین که رسیدم و نگاه کردم قلبم یک باره ایستاد. علی و شوکت هم اومده بودن. پاهام به زمین چسبید و خیره به اونا موندم. آقام و مامانم و برادرام هم بودن. نگاهم به علی بود که کنار شوکت می اومد. شوکت چطور تونسته بود زن اون بشه؟ تموم خوشحالی ها مسم پاشید و با سلام گفتم خوش اومدین. مامان محکم فشارم داد و گفت خوش باشی خانوم. نگاهی به سر و پام انداخت و گفت می درخشی دختر خوشگلم. شوکت لبخندی زد و گفت از دولت تو ما هم تونستیم بیایم اینجا. علی نگاه هم می کرد و آقام گفت همیرا بابا، علی داماد دوم ما شد. برای تبریک عید اومدیم خدمت ارباب. ایاز از ایوون بالا گفت زحمت کشیدید، بفرمایید اتاق بالا. تنها کسی که از درد من با خبر بود یوسف بود. پشتم ایستاد و گفت خانم محکم باش، قوی باش. اما مگه میشد قوی بود؟ مگه میتونستم محکم باشم؟ وارد اتاق شدن.
سر تا سر سفره عید پهن بود. آجیل و میوه و شکلات و شیرینی‌های رنگارنگ چیده شده بود. تعارف کردم نشستن و گفتم خوش اومدین. اشاره کردم ازشون پذیرایی شد. به علی نگاه نمی کردم. حسن و حسین انگار غریبگی می کردن و با من خوشحال نبودن. شایدم درد خواهرشون رو حس می کردن. خانم بزرگ اومد داخل و گفت خوش اومدین. همه به احترام خانم بزرگ از جاشون بلند شدن. و مامان گفت زحمت دادیم. شرمنده. گفت نزن این حرفو. اینجا خونه دخترتونم هست. خوش اومدین. شوکت با لبخند به همه جا نگاه میکرد. آقام رو به من گفت شوکت و علی نامزد شدن بابا. اومدیم برای عروسی دعوتتون کنیم. خانم بزرگ تبریکی گفت و ادامه داد. علی پسر آقاییه. دخترتون رو خوشبخت میکنه. شک نکنید. آقام جواب داد. بله خانم بزرگ. دامادای من معجزه زندگیمون بودن. این از ایاز خان و اینم از علی آقا. دیگه حوصله‌شون رو نداشتم و نمیخواستم علی رو ببینم. دل تو دلم نبود که برن. ولی خانم بزرگ به زور برای نهار نگهشون داشت. و میگفت خوبیت نداره این موقع برن. شوکت و مامان دنبالم اومدن تو اتاق من. مامان همه جاشو نگاه کرد و گفت خیلی بزرگه دخترم. چقدر لباسات قشنگه. انشالله خوشبخت باشی مادر. روز به روز بیشتر غرق ثروت و نعمت و آرامش بشی. شوکت آروم و با خجالت گفت علی گفته برا منم میخره. تازه خیلی پارچه برام آورده. چپ چپ نگاش کردم و گفتم علی چطور شد که اومد خواستگاریت شوکت؟ کنارش رفتم و گفتم شوکت منو عصبی نکن. دستشو از دستم بیرون کشید و گفت چی میگی همیرا؟ حالت خوبه؟ خوب اومده خواستگاری. هم من دختر مجردم هم اون. علی پسر خوبیه. مگه تو نمیدونی؟ احساس کردم داره با کنایه با هم حرف میزنه. با حرص گفتم بازی نکن. داری منو بازی میدی؟ مامان بینمون ایستاد و گفت چه خبرتونه؟ چی شده؟ بگید ببینم دعوا برای چیه بین دو خواهر؟ شوکت با خنده گفت مامان جان دخترت معشوقه علی بود اما زن خان شد. الانم هنوز چشمش دنبال علیه. به مامان بگو که دلباخته علی بودی دیگه. بگو. اما اون دیگه شوهر منه. حواست باشه. دوست ندارم حتی اسمشو به زبون بیاری همیرا. دورشو خط بکش و بی خیالش شو. مامان متعجب نگاهمون کرد و گفت شوکت همیرا چی میگین؟ صداتونو بیارین پایین. میخواین خون بپا کنین؟ شوکت عصبی گفت دروغ نیست. از خودش بپرس مامان. مادرم به من خیره شد. اشک از گوشه چشمم چکید و گفتم مهم نیست دیگه. مامان بازومو گرفت. تکونم داد و گفت به من نگاه کن همیرا. تو و علی. نگاهش کردم و گفتم هر چی بوده تموم شده مامان. من الان زن ایازم. میخوام فقط به شوهرم فکر کنم. شوکت با ناز و غمزه گفت چاره ای هم نداری چون علی منو خواسته. مامان رو بهش گفت ساکت باش و زبون بدهم بگیر شوکت. مادرم دستامو گرفت و گفت همیرا چرا به هم نگفتی؟ گفتم اگه میگفتم چی عوض میشد مادر؟ منو نمیدادیم بخوان. آقا میتونست مقابل ارباب بیسته. مادر این تقدیر نوشته شده است. دست من و شما هم نیست. خدا رو شو که ایازو دوست دارم. اون مرد نمونه ایه و واقعا کنارش خوشبختم. مادرم کمی به فکر فرو رفت و گفت وقتی فرشتو دیدم فکر کردم اتفاقی اسم علی رو توش نوشتی و بافتی. پس بگو دلباخته علی بودی و من خبر نداشتم. اشکشو با گوشه رو سری پاک کرد و گفت حق داری مادر. ما زنا هیچ حقی نداریم. هممون مجبوریم این طور زندگی کنیم. شوکت با حق گفت همیرا تو عروسی من نیا. دوست ندارم ببینمت. اونقدر عصبیم کرد که گفتم شاید چون میترسی علی با دیدن من بهت پشت کنه. آره. شوکت که خون توی چشماش موج میزد گفت اون فراموشت کرده همیرا. گفتم عشق هیچ وقت فراموش نمیشه.
زندگی میکنی. اما خاکستر اون عشق همیشه روشنه و گرما داره. مادرم لبخندی زد و گفت حق داری مادر. مادرم راهی شد تا از اتاق بره بیرون. نذاشتم شوکت بره. نگهش داشتم و بهش التماس کردم که این کار اشتباهه. بهش گفتم این کارو نکن. دست از این ازدواج بکش. هنوز که چیزی نشده بود. اما قبول نکرد و با غیظ و غضب 1000 تا لیچار بارم کرد. بعد از نهار ایاز و علی خیلی صحبت کردن. بعدشم اونا راهی شدن و رفتن. من گوشام حرفاشونو نمیشنید. دلم نمیخواست بدونم کی جشن دارن. کی قراره زندگی مشترکشون رو شروع کنن. فقط دلم میخواست از من دور بمونن و هیچ وقت نبینمشون. شوکت در حق من بدجور دشمنی کرده بود. اون چاقو رو از رو بهم فرو کرده بود. برخلاف تصورم که فکر میکردم از شنیدن خبر عروسی شوکت و علی ناراحت بشم، اما خوشحال شدم. چون من ایازو داشتم و دیگه به اون دل بسته بودم. برای عروسیشون باید میرفتم. ایاز خودش اجازه داده بود و نمیتونستم نه بگم. چون ازم دلیل میخواست. کدوم آدمیه که نخواد عروسی خواهرش بره؟ ایاز لباساشو مرتب کرد و گفت یوسف باهات میاد. با ماشین برین، اونجا تو ماشین میمونه و هر وقت کار داشتی اونجا آماده است. روبروش ایستادم. دکمه بالای پیراهنشو بستم و گفتم دلم برات تنگ میشه. کاش نمیرفتم ایاز. گفت مگه میشه نری؟ برو و 2 روز از من جدا باش. بذار بیشتر قدرمو بدونی دختر. سرمو به سینه‌اش فشردم و گفتم همین الانشم. قدر تو میدونم ایازم. منو راهی کرد. یوسف از آینه نگاهم کرد و گفت خانم مطمئنی اونجا رفتن درسته؟ گفتم من اونو فراموش کردم یوسف. میرم و اینو ثابت میکنم. هم به خودم، هم به شوکت، هم به علی. گفت من کنارتونم. مطمئن باشین همه جوره هواتونو دارم و مراقبتونم. گفتم ممنونم ازت. تو لطف بزرگی به من میکنی. آقام جلوی در رو چراغ بسته بود. بچه‌ها تو کوچه بازی میکردن و خواهرام با دیدن ماشین به طرفم دویدن. تک تکشون رو بغل گرفتم و صورتشون رو بوسیدم. براشون از عمارت کلی خوردنی آورده بودم. دنبالم وارد حیاط شدن. کفشام صدا میداد و همه متوجه ورودم شدن. آقام جلو اومد و گفت خوش اومدی. خم شدم و دستشو بوسیدم و گفتم خوش ببینی. تو ماشین ایاز براتون یه سری وسایل فرستاده. بی زحمت بگید خالیش کنه. به یوسفم یه چایی بدید بخوره، خسته است. از یوسفم اگه میشه پذیرایی کنید. شوکت داشت میوه میشست و با دیدنم دست به کمر شد. این بار از روی لج بود یا هر چیزی با غرور گفتم برای دستبوسم جلو نمیای. خانوم اربابت جلوت ایستاده. اخ کرد و گفت مگه نگفتم نیا؟ من تو رو دعوت نکردم. دوست ندارم شوهرم تو رو ببینه. بی اهمیت به حرفش رفتم سمت اتاقا و گفتم مادر کجایی؟ مادرم با لبخندی اومد بیرون و گفت خوش اومدی عزیزم. بغلش گرفتم و گفتم قربونت بشم مادر. براش لباس برده بودم و کلی پارچه. مادرم یه دل سیر بغلم گرفت و گفت عروسی با تو میچسبه. به همه گفتم خانم ایاز خان میاد. وارد اتاق که شدم تمام خاطراتم جلوی چشمم اومد. اون اتاق برای من 1000 تا خاطره داشت. روی گلیم نشستم و گفتم مادر چرا فرش پهن نکردی؟ گفت دلم نیومد رو زحمت دستای تو بشینم. بذار برات چای بیارم. دستشو گرفتم. مانع شدم و گفتم مادر مگه من مهمونم؟ بیا بشین پیشم. مادرم به حسن شیر میداد و گفت فردا صبح میان عروسو میبرن. امشب فامیلای خودمون رو شام میدیم و حنا میبندیم. گفتم خونه‌شون کجاست؟ تو خونه آقاش اتاق داره. جهاز خریدم برا شوکت، برو ببین. تو اتاق بالاست. زیر لب گفتم مبارکش باشه. آقام اومد داخل. کلاهشو در آورد و گفت از ایاز خان تشکر کن بابا. مرغ و گوشتی که فرستاده برای 1 ماه کافیه. عروسی که سهله. گفتم نوش جونتون آقا. بلند شدم و تمام پولایی که بهم عیدی داده بودن رو
تو جیب آقام گذاشتم و گفتم از شیر مادر هم حلال تره. خیالتون راحت آقا. آقام شرمنده شد و گفت ما باید بهت پاگوشا بدیم، تو برا ما پول آوردی؟ گفتم نگو آقا، مگه من و شما داریم؟ آقام گفت عمر طولانی باشه. تو با ازدواجت باعث شدی همه ما خوشبخت بشیم. جلو اومد و گفت کل عمرم مدیونتم دخترم. خم شد سرم و بوسید و بیرون رفت. مادرم دلنگرون بود و بالاخره پرسید. گفت همیرا مادر، یه سوالی داشتم. نمیدونم چطور بپرسم. گفتم بپرس. گفت همیرا، هنوزم چشم دنبال علی مادر؟ با خنده گفتم نه مامان، این چه حرفیه؟ بلند شو بریم به کارامون برسیم. من و مادرم داشتیم اتاقا رو جارو میزدیم که خاله و عمم اومدن. عمه با دیدن من چشماش برقی زد و گفت جلو پات باید گوسفند میکشتیم. قد و بالاشو ببین، چه رعنایی شده دخترمون. غلط نکنم حامله‌ای همیرا. از رنگ چشمات معلومه، روشن شده. خندیدم و گفتم عمه، تازه 2 ماه عروسی کردیم. گفت باشه، من خودم شب عروسی حامله شدم. شوکت با کنایه گفت برای بچه دار شدن گرفتن دیگه. بچه نیاری که پست میفرستن. شهره خانوم عشق اول شوهرت بوده، تو فقط برای حامله شدن اونجایی. عمه به دستش زد و گفت زبونتو ببر، ساکت شو. با ادب باهاش حرف بزن. اون دیگه فقط خواهرت نیست، زن اربابته. خجالت بکش. شوکت دلمو شکست. چیزی رو به هم یادآوری کرد که درست بود و اشتباه نبود. اما از اینکه اینقدر مستقیم به هم گفته بود خیلی ناراحت شدم. راست میگفت. من برای بچه دار شدن زن عیاز شده بودم و برای همینم عیاز هر شب پیش من بود. دلم گرفت و بغضم رو به زور قورت دادم. شب شده بود. مهمونا اومدن. از پشت پنجره داماد رو نگاه میکردم. رو دوش دوستش نشونده بودنش و میچرخوندنش. علی تو کت و شلوار دامادی چقدر شیک شده بود. به سفارش خانم بزرگ یه علنگو به شوکت کادو دادم و به عنوان زن ارباب هدیه‌ام اعلام شد. همه ازم میپرسیدن اونجا زندگی کردن چطوره و 1000 تا سوال داشتن. چادر مادرم رو روی سرم انداختم و صورتم رو پوشوندم. رفتم سمت مسترا. خواستم وارد بشم که یکی محکم هلم داد و با هم اومد داخل. در رو بست. همش در عرض چند ثانیه اتفاق افتاد. از ترس زهره ترک شدم و تا چرخیدم علی رو دیدم. نگاهش پر از درد بود و عصبی گفتم چیکار میکنی؟ برو بیرون. میخوام برم. دستشو جلوی دهنم گذاشت و گفت آروم باش. باید باهات حرف بزنم. با بدبختی بهش فهموندم که من با تو حرفی ندارم. گفت مگه میشه؟ تو عاشق من بودی. دستشو از روی دهنم برداشت. گفتم آره، عاشقت بودم. ولی الان نیستم. اون گذشته من بود. گذشته غلط و اشتباه من. اومدی شوکت رو بگیری تا خار بشی تو چشم من. گفت نه به جان همیرا. من فقط خواستم نزدیکت باشم. گفتم که چی بشه؟ من زندگیمو، ایاز خان رو دوست دارم. تو هم دست از سرم بردار. با بغض گفت نمیتونم همیرا. به خدا نمیتونم. گفتم تلاش تو بکن. کنارش زدم که رد بشم. میخواست به زور منو ببوسه. با تمام قدرت کنارش زدم و چنان به صورتش سیلی زدم که جای انگشتام روی صورتش موند و گفتم مراقب باش. سرت رو حفظ کن تا از تنت جدا نشه. به دیوار تکیه کرد و گفت شوکت رو بدبخت میکنم. اونقدر میزنمش که هر روز آرزوی مرگ کنه. گفتم تو چقدر پستی؟ چه ذات بدی داری؟ گناه اون چیه؟ گفت اگه خواهرت برات مهمه با هم فرار کن. تموم بدنم عین بید میلرزید. گفتم میدونی که نمیام. هیچ وقت نمیام. حالا که چهره واقعی تو دیدم که دیگه ابداً نمیام. زیر لب نالید همیرا، تو عشق منی. توفی انداختم جلوی پاش و گفتم دهنتو آب بکش وقتی منو صدا میزنی. خانم ایاز خان، اونقدر بگو تو عادت کنی و حواست باشه چی میگی. من ناموس کسیم. خجالت بکش.
اگه یه جو غیرت داشتی این حرفا رو به من نمیزدی. به زور کنار زدمش و بیرون رفتم. نمیدونم کسی دید یا نه، ولی وقتی رفتم سراغ شوکت دستاشو تو حنا بسته بودن و پاهاشم بسته بود. کنارش نشستم. صدای دایره نمیذاشت کسی متوجه صدای من بشه و گفتم شوکت به من گوش بده. اون علی یه دیوونه است. میدونی چرا داره با تو ازدواج میکنه؟ چون میخواد منو آزار بده. اگه بخوای همین امشب کارو به هم میزنیم. ایاز خان میتونه کمک کنه. کسی رو حرف اون حرفی نمیزنه. هر جوری شده علی رو دست به سر میکنم. نمیذارم بهت آسیب بزنه. فقط دستتو بده به دست من. بذار کمکت کنم شوکت. اما شوکت نگام کرد و گفت تمومش کن همیرا. دست بردار. اسمشم دیگه به زبون نیار. قبول نمی‌کرد. هرچی گفتم فایده‌ای نداشت. دلم پر بود و کاری از دستم بر نمی‌اومد. از آینده مبهم شوکت می‌ترسیدم. فرداش که رسید شوکت رو با لباس عروس بردن. باورم نمی‌شد که نتونستم جلوشو بگیرم. شوکت رفت و من هرچی تلاش کردم نشد جلوشو بگیرم. به مادرم کمک کردم و خونه رو مرتب کردیم. خیلی گریه می‌کرد و حالش خوب نبود. اون شبم کنارش موندم و دلداریش دادم. فرداش با دلی پر برگشتم امارت. حق با عمه بود. عادت ماهانه نشدم و خانم بزرگ دقیق تر از من دورش رو میدونست. زن بیچاره روزه گرفت و گفت به نیت حاملگی تو همیرا. یه هفته روزه گرفت و روزا میگذشت. همه هیجان داشتن. حتی شهره. من حامله بودم. اول تابستون که رسید دیگه مطمئن بودم که حاملم. خبر بارداری زن ایاز خان همه جا پیچید و دلم داشت از خوشی میترکید. مادرم با یه صد روغن حیوانی اومد امارت. خیلی خوشحال بود و باورش نمیشد که درست حد زدن. ته حرفاش یه جوری بود. پرسیدم چی شده مادر؟ انگار ناراحتی. چایش رو نصف سر کشید و گفت آره مادر ناراحتم. گفتم چی شده؟ مادرم با ناراحتی گفت شوکت رو ندیدم. آقات رو فرستادم بهش سر بزنه. میگه اونقدر لاغر شده و ضعیف، اما انگاری اونم حامل است. اونو اذیت میکنه مادر. علی خدا نشناس دست به زن داره. تو روی آقاتم وایساده. تو به ایاز خان بگو بره یه سر بزنه. جواب اونو که نمیتونه بده. دلم براش هوری ریخت. ایاز جز احترام و عزت به من حرفی نمیزد. مامان ناله کرد تو رو خدا تو یه کاری کن مادر. برو به ایاز خان بگو یه سر بزنه. اون میتونه یه کاری کنه. دخترمو انگار به اسیری برده. میزنتش. خونشو توی شیشه کرده. گفتم مادر من بهش هشدار دادم. اون قبول نکرد. من بارها گفتم و اون فکر کرد من باهاش دشمنم. نخواست منو باور کنه. مادرم گفت حالا دیگه گذشته. چه خاکی تو سرم بریزم همیرا. گفتم دوست ندارم ایاز بفهمه. میترسم با منم دشمنی کنن. گفت حق داری. من دیگه باید برگردم خونه. آقا تو بچه ها منتظرمن. نتونستم به مادرم کمکی کنم و اون رفت. از زایمان بد جور میترسیدم و میدونستم تحمل اون همه درد رو ندارم. مادرم هر هفته میومد و به هم سر میزد. همش از بدبختیای شوکت میگفت. دیگه تحمل نداشتم و گفتم مادر به آقام بگو طلاقش رو بگیره. مادرم گفت شوکت خودش قبول کرده و باید تحمل کنه. مگه ما طلاق داریم؟ ما اصلا رسم طلاق نداریم. با لباس سفید رفته با کفن باید برگرده. خودت بهتر از همه میدونی. اگه برگرده آقات باید جمع کنه از این روستا و این آبادی بره. اومدم بلند بشم تا مامان رو راه بندازم. میخواست بره. گفتم براتون گوشت کنار گذاشتم. چیزی هم کم و کس داشتی باز به هم بگو. اگه خواستی میتونی ازشون برا شوکتم بفرستی. بذارونم بخوره مادر. مادرم دستمو فشرد و گفت ممنون مادر. خوبه که هستی. خواستم برم جلو ببوسمش که یهو پاهام خیس آب شد. خاک بر سرم. نتونستم خودمو نگه دارم. ولی دستشویی نداشتم آخه. مادرم دقیق نگاهم کرد و گفت همیرا مادر خوبی؟ مادرم خانم بزرگ رو صدا زد و گفت خانم بزرگ موقع زایمان همیرا رسیده. همه امارت در کسری از ثانیه خبردار شدن
و من از درد ناگهانی که تو جونم افتاده بود جیغ زدم. درد یهو و بی مقدمه اومد. نمیتونستم صاف بشم و خم شده داد میزدم. یوسف بدون دمپایی و پا برهنه اومد کنارم و گفت: خاک بر سرم، چی شده خانم؟ دست باچه بود و به ربابه گفت قابله رو خبر کنه. خانم بزرگ با عجله خودش رو به من رسون. کمک کرد، رفتم توی اتاق، روی تخت دراز کشیدم. خون از پاهام پایین میریخت. مادرم دست باچه بود و منتظر بود که قابله رو خبر کنه. عیاس توی عمارت نبود. خانم بزرگ یوسف رو بیرون کرد و گفت: بگو قرآن بخونن بتونه زایمان راحتی داشته باشه. چه درد وحشتناکی بود. تموم تنم خیس عرق بود. عیاز رو صدا می زدم و تحمل نداشتم. دوست داشتم می مردم ولی اون درد رو نمی کشیدم. شهره با عجله اومد داخل. اومد نزدیک و با دیدن صورت خیس عرق من گفت: قوی باش همیرا. دستامو گرفت و گفتم: همیرا داره میمیره شهره. از درد دارم میمیرم. عیاس کجاست؟ شهره پیشونیمو با پیراهنش خوش کرد و گفت: تحمل کن همیرا. عیاز میاد. سریع براش خبر فرستادم. چند بار نفس عمیق بکش. برات خوبه. دستاشو فشار میدادم و اون لحظه از درد فقط مینالیدم. فکرشم نمی کردم تا رسیدن قابله زایمان کنم. صدای گریه شهرام و فریادهای من با هم پیچیده بود. ناخنامو تو دست شهره فرو کردم و بیچاره یه بارم ناله نکرد و کمکم میکرد زور بزنم. خانم بزرگ بچه رو لای ملحفه پیچید و گفت: خدایا شکرت. پسره، مبارک باشه. برای شهرام کلی لباس خریده بودیم و توی اتاق بزرگ چیده بودیم. دیگه درد نداشتم. واقعا خدا چقدر بزرگه. صدای گریه های شهرام رو که شنیدم دردام به یه باره تموم شد. خانم بزرگ بند ناف رو بست و برید. جفت رو تو لگن انداخت و گفت: شهره، بگو گوسفند سر ببرن. شهره بلند شد و توی چارچوب بود که به سینه عیاس خورد. عیاس خیره بهش گفت: چی شده شهره؟ با انگشت به شهرام اشاره کرد و گفت: به دنیا اومد عیاس خان. عیاس از خوشحالی سر شهره رو بوسید و گفت: خوشخبر باشی، سالمه. خانم بزرگ اشک ریزون گفت: پسره، یه پسر کاکلزری. آرزو داشتم اسمت رو شهرام بذارم، اما مادر بزرگت اجازه نداد. به من نگاه کرد و گفت: همیرا، اجازه میدی من اسمشو بذارم؟ اونقدر بیجون بودم که نمیتونستم تکون بخورم. به زور لبخندی زدم و گفتم: صاحب اختیارید خانم بزرگ. عیاس صورت شهرام رو نگاه کرد و گفت: چقدر کوچیکه. خانم بزرگ با لبخندی گفت: همه نوزادا کوچیکن مادر. شهرام رو دستای عیاس گذاشتن. اشکاشو دیدم. اون از خوشحالی پدر شدن نمیدونست بخنده یا گریه کنه. شهره خبر داد گوسفند کشتن و خانم بزرگ از جگر خام داغش توی دهنم گذاشت و گفت: بخور، بذار جون بگیری. حالم داشت به هم میخورد. به زور خوردمش. هنوز پسرمو بغل نگرفته بودم. عیاز اومد جلو. لبه تخت نشست و دستمو بین دستش گرفت و گفت: خوبی همیرا؟ مبارکمون باشه. انشالله پا قدمش خیر باشه. گفتم: خوشگله. با تعجب گفت: مگه هنوز ندیدیش؟ گفتم: نه، نوبت من نرسیده. خانم بزرگ تو بغلش بوش میکرد و گریه میکرد. همه گریه کردیم. خاله و مادرم بدو اومدن داخل و مادرمم از دیدن بچه اونقدر خوشحال بود که سر از پا نمیشناخت. بالاخره بعد از کلی قابله رسید. همه رو بیرون کرد و سر و وضع منو بررسی کرد. تموم تخونی بود و قابله بیچاره اونو تمیز کرد. عیاز بهش پول داد. ولی خانم بزرگ علنگوهای تو دستشو به یوسف گفت براش شکوند و به همه یکی داد. همه از خوشحالی باورشون نمیشد که خانم بزرگ اون طور شیرینی بهشون داده. به مادرم 2 تا داد و گفت: ممنونتونم. هیچ کسی باورش نمیشد بالاخره عیاز خان بعد از سالها پدر شده. اربابی که هیچ وقت نمی اومد سمت ما از خوشحالی اومد تو اتاق و شهرامو بغل گرفت. شهرام خیلی کوچولو بود ولی خیلی خوشگل بود.
موهاش پرپشت بود و پوست سفیدی داشت. برای من خیلی جذاب بود. مثل ماه بود. دستای کوچیکش رو بوسیدم و گفتم قربونت بشم مادر. دورت بگردم. چقدر ماهی. چقدر کوچولویی. ایاز کنارم نشسته بود و شهره اومد جلو و گفت ایاز خان، میگم شبیه شماست. ایاز نگاهش کرد و گفت جداً؟ شهره با بغض گفت آره، شبیه خودتونه. ایاز به شهره نگاه کرد و گفت خدا رو شکر. مادرم چادر به کمرش بست و برام کاچی آوردن. جگر کباب شده آوردن و مهلت نمیدادن آروم باشن. تو دهنم به زور میریختن و میگفتن باید شیر بیاری. شهرام رو بغل گرفتم و هنوز تنش لباس نکرده بودن. مادرم و خانم بزرگ با هم همومش کردن. خانم بزرگ میگفت خودم باید نوامو بشورم. دست کسی نمیدمش. پسرمو شستن و لباس تنش کردن و تو قنداق محکم بستنش. قنداق رو دوست نداشت و شروع کرد به گریه کردن. شهره دلش طاقت نیورد و گفت تو رو خدا بازش کنید. داره خفه میشه. من جون حرکت نداشتم و فقط نگاه میکردم. شهره از نبود خانم بزرگ استفاده کرد و قنداق رو باز کرد. کنار من لای پتو گذاشت و گفت همیرا نزار ببندنش. گناه داره. خواست بره که دستشو گرفتم و گفتم ممنونم ازت شهره. بروم لبخندی زد و گفت خواهش میکنم. مادرت گفت اینجا باشم تا بیاد. رفت خونتون خبر بده. گفتم شهره، کاش امروز تو هم زایمان کرده بودی. امیدوارم به زودی خدا دامنتو سبز کنه. با چشمایی که غرق اشک بود گفت همیرا، من دیگه باورم شده که هیچ وقت بچه دار نمیشم. گفتم ناامید نشو. خدا هست. دوست داشت بحثو عوض کنه و گفت ولش کن. بخواب، من مراقبشم. حواسم هست. گریه کرد بلندش میکنم. چشمامو بستم و خوابیدم. شهره مثل پروانه دور شهرام میچرخید و نمیذاشت گریه کنه. شب همه خوابیدن و اون نشست و مراقب بچه بود. دلم براش میسوخت و میذاشتم مراقب شهرام باشه. همش مراقب شهرام بود و منم ممانعتی نمیکردم. همه جا پیچید که ایاز خان پسردار شده و همه اومده بودن جلوی در عمارت و هدیه آورده بودن. ایاز خان دیگه ریشه داشت. پسر داشت. پسری که بیشتر از همه دنیا دوستش داشت. با دیدنش کیف میکردم. وقتی لبخند میزد دلم قنج میرفت. شهرام هدیه خدا بود که به ما داده بود. به اینجای سرگذشت که رسیدیم مامان همیرا نفس عمیقی کشید و گفت بلند شید. این چه مدل هر دوتاییتون زل زدید به من؟ من و لیدا به خودمون اومدیم و گفتیم بقیه‌شو بگو مامان همیرا. گفت خسته شدم دخترا. بذارین بعدن میگم. شهره خانوم از دور به همون نزدیک شد و گفت صبح بخیر. اینجا صبحاش خیلی قشنگه. خیلی دلبازه و آدمو سر ذوق میاره. مامان همیرا نگاش کرد و گفت مزاحمت شدیم. شهره نشست و گفت دست بردار همیرا. اینجا مگه مال منه؟ آروم گفت شهره، میدونی اینجا رو اصلاً دوست ندارم. شهره خانوم گفت تو رفتی و دیگه بر نگشتی. پس من چطور اینجا موندم همیرا؟ مامان همیرا گفت تو دلت خوش بود به ایاز، به خانوم بزرگ. که گفت تو چرا دلت خوش نبود همیرا؟ مقصر خواهرت بود. ما رو چرا دخالت دادی؟ مامان همیرا در جوابش گفت میدونی شهره، هر دوتامون پیر شدیم. هر دو کنار ایاز پیر شدیم. اون عاشق تو موند، ولی منو هم دوست داشت. این دوتا خیلی با هم فرق دارن. ولی من قبول کردم و تا اینجا جلو اومدم. شهره خانم گفت همیرا، من بی تقصیر بودم. خودتم میدونی که من حرفی نزدم. مامان همیرا همونطور که داشت بلند میشد گفت من هیچ وقت فکر نکردم که با من دشمنی داری. حوصله‌شو داری با هم قدم بزنیم؟ شهره خانم لبخندی زد و گفت آره، چرا نداشته باشم؟ شهرامو که میبینم گذر زمانو حس میکنم. انگار دیروز بود بغلش گرفتم. دستی به موهای من کشید و گفت تو خیلی شیرینی. اون مادر نامزدت خیلی زن کم عقلیه
که تو رو نمیپسنده. ازش تشکر کردم و با مامان همیرا برای قدم زدن رفتن. من و لیدا به داخل برگشتیم و هنوز به اتاقمون نرسیده بودم که وحید گفت دنیا چقدر اینجا قشنگه. ایاز خانو بگو. آدم ایاز خانو که میبینه احساس میکنه قدرت و صلابت داره. به طرف شرخیدم. دوش گرفته بود و موهاش نمناک بود. با اخ گفتم وسواس جان نتونستی دوش نگیری؟ که گفت با ایاز خان کل سحری رفتیم پیاده روی. به هم اجازه داده باهات عقد کنم. متعجب بهش چشم دوختم و گفتم عقد کنیم؟ اجازه داد؟ گفت آره تازه گفته حمایتمونم میکنه. گفتم واقعا باورم نمیشه. یعنی آقا جونم قبول کرد؟ جلو اومد و گفت چرا شوکه شدی؟ خوشحال نشدی؟ گفتم چرا وحید؟ خیلی خوشحالم ولی اصلا باورم نمیشه. دور هم صبونه خوردیم. مامان همیرا و شوهر خانم نبودن و هنوز نیومده بودن. آقا جون رو به بابا گفت برو کارای عقد این دوتا رو تموم کن. بابا متعجب گفت مگه میشه آقا جون؟ پدر و مادر وحید چی؟ آقا جون با همون صلابت همیشگیش گفت من سر صبحی تلفنی با پدرش صحبت کردم. اون مخالفتی نداره. اگه قرار باشه به زنا و کاراشون اهمیت بدی تو این دنیا سنگ روی سنگ بند نمیشه. اما پدرم با بیمیلی گفت آقا جون هنوز زوده. که گفت زود نیست شهرام. درست نیست این دوتا جوون بلا تکلیف بمونن. وحید لبخندی زد و گفت ممنونم ازتون آقا جون. حق با شماست. پدرم آدم خوبیه. اما مادرمو نمیدونم چرا داره با زندگی من بازی میکنه. مامان همیرا با شوهر خانم رسید و گفت چه زود صبونه خوردین؟ میخواستیم با شوهر نون بپزیم. آقا جون نگاش کرد و گفت ممنون. شما تو جوونی کار کردی الان نوبت جووناست. بابا بالاخره راضی شد و رفت دنبال کارای عقد. یه پیراهن سفید بلند حریر خریدم. موهام آرایشگر درست کرد و دور سرم حلقه گل گذاشت. باورم نمیشد قرار اینطور عقد کنم. برگه های آزمایش تکمیل بود و باید میرفتیم محضر. کفشامو پام کردم. مامان همیرا نگام کرد و گفت دنیای قشنگم. یاد جوونیای خودم افتادم. همون روزی که لباس عروس تنم کردن و شدم خانم ایاز خان. لیدا خم شد و صورتشو بوسید و گفت مامان همیرا بقیه‌شم بگو دیگه. مامان همیرا با اخ گفت چه عجله‌ای دارین شما دوتا؟ منم به طرفشون چرخیدم و گفتم راست میگه مامان همیرا بگو دیگه. تا وحید بیاد 1 ساعتی مونده. الان که نمیخوایم بریم محضر. مامان همیرا لبخندی زد و گفت خدا رو شکر دارین عقد میکنین. دلم آشوبه که مهوش برسه و همه چی رو به هم بزنه. گفتم منم میترسم مامان همیرا. انگار هنوز باورم نشده قرار همه چیز تموم بشه. مامان همیرا با محبت گفت خدا بزرگ دخترم. از دل پاک تو با خبره. اون به خودش بدی کرده نه به تو. مثل یه تیکه ماه شدی. ببین لباست چقدر قشنگه. موهات چقدر قشنگه. یه گردنبند کم داری. شوهر خانم اومد داخل و مامان همیرا گفت بفرما شوهره. دارم قصه جوونیای خودمون رو تعریف میکنم. قصه ایاز خان و همیرا رو.